گلین امروزه توجه میکنند. تیمور رحیمов استاد ورزشی درجه بین المللی از کنار راست میدان، ددخان قربانعلی ورزشگر ممتاز و شهرتیار شهر ترسانزاده. نوروزی هر دوی شما مبارک باشد. گیر خالصانه و عادلانه حکمی کنه داور درجه بین المللی دلشادزاده علی بیگ. این مرتبه را در کنفرانسی پیش از مسابقات قهرمانی آسیا و اقیانوسیا با دست آورده. همینطور به هر دو برای کار به نام فردوس یک اسب و دو گوسفند. پهلوانان شهر دوشنبه، مهمانان خوتلان از رشت خواهشمندا باشد. مرحبا. دادخان هم در چمپیونات آسیا و اقیانوسیا در گشتن کورش روزهای 19 و 20 در شهر دوشنبه که دایر شد به عنوان قهرمان آسیا در رشته گشتن کورش شرفیاب شد. با تیمور هم برای کار پهلوان شیر نامور نشد. تشکر. قدر و اعتماد و منزلت میدانداری را جوانان از این دو ابرمرد میدان امروزه آموزید. به هر دو تشکر. گشتن ملی در شهر بختر جریان دارد. محاربه برای جایزه تویوتا کمری. تیمور رحیمов و دادخان. جایزه تویوتا کمری و آنامون تویوتا کمری.
призи асосии шоҳҷоиза Toyota Camry насиби кӣ мешавад? باین این طرف آزادار کنید همه کار دیگه شد فرق صابی رو این طرف بدارید که آقای عطایی قربان شما طرفی کلانکه ها رو آزادتر بذارید بلجان و چند تن دیگر کارمنده عزیز حفظی حقوق در آخر میدان داری همون نظام و اندک ها رعایت کنید इसके दो با فرداس یک اسب دو گوسفند تحفه موندن پهلوانای دیگره که تو آزمایششون مساوی بود و چی نتیجه گیری شد مرحبا شوهجویزه تویوتا کمری تیمور رحیموف و داداخون کشتین ملی در شهر بختار امروز 25 مارت سال 2022 دوستان عزیز کسی که با افیر ما تازه پیوست خوش آمدین لایک های خود رو دریغ نداره خواهش الان خیلی ترتیبی میدانداری تقاضا میکند که برادرها هنرنماییشون در مرکز جریان گیرد دوستان عزیز خواهش برای دستگیری لایک های خود را دریغ نداره دستگیری شما پیشروی کار ما خواهد تنطنه گشتنی ملی در شهر بختار جریان دارد در میدان دو پهلوان نامداری مملکت تیمور رحیموف و داداخان بین هم رقابت دارند رقابت برای دریافت شاه جایزه تویوتا کمری کلانکا را زیر کردید یک بار بدون این نوخی بالا گلیم میشود تمام رحمت کلان کنی با همون کارو خیلی از برای ثواب یک احترام در کارو خیلی اکا جان شما خواهش میکنم این طرف یا اون طرف اول شما سر کنیم
فردوس بلجان میدانداری دو پهلوان بعد چند لحظه شروع می شود. یک اسب به گوسفند تحفه هر دو پهلوان معین شده است. به هر دو بخت و برار تمنا داریم، بلجان و فردوس نسیموف. تیمور به ددخان قربانعلیوف هنرنماییشان در گلیم طبیعی صورت میگیرد، در دلای سبزه با نگاهداشتی عنعنه‌های سنتی. شما برادر عزیز همون دمی کلنکه ها را گرفتید خوب همون کار است. یک دو سه همه در همینجا اکای که تمام بیر همین بچه ها را زود تر کنید. غیر همین اپیرات را این هیچ همون خیزه رو خیزانین برادران و خیزانین ها یک دو مول مجید و فمون اینا زیلون میکنیم. ترتیب آماده مخلصین شما رو هنرنمای باز هم تیموره ددخان جان از قامتی بلند، صداقتی برادری، اعتماد و رعایه عنعنه‌های سنتی گوشتین ملی این بسیار نقش بارز دارد. دست شما درد را نبیند. نزدیک به بهار 40 قدم می‌نهد پهلوانی گرانوزن شهر ترسونزاده و امروز هم مهارت خود را خیلی خوب نشان داد. تشکر به هر دو برای هنرنمایی بهترشان سپاس. لحظه های حساس دو پهلوان سرشناس کشور تیمور رحیموف و ددخان از شهر ترسونزاده رقابت برای دریافت تویوتا کمری در گشتین مرکز ماموری ولایت ختلان شهر بختر. دوستان عزیز خوش آمدید. از همه شما خواهش لایک های خود را دریغ ندارید و چی فکری که دارید در کامنت نویسید، ما به نوبت میگیریم. رقابت فینالی است.
خدمتچای لایک رو فراموش نمیکنید دوستان عزیز. خواهش از همه شما لایک های خود رو بگذاریم و بعد چند لحظه خواهیم دید که شاه جایزه نصیب کی می شود. در ورزشگاه مرکزی شهر باختر رقابت فینالی بین دو پهلوان سرشناس جمهوری تیمور رحیموف. تشکر بار دیگر به تیمور، به دادخان برای خیلی نمایش جالب چون استعداد بین هم رقابت دادخان و احترام شایسته تیمور باعث دریافت شاه جایزه صداقتمندی و عبرت نسل نورس است. کسی که به افیر ما تازه پیوست شما دوستان عزیز، خواهش برای دستگیری خدمتچای لایک رو فراموش نمیکنید. خیلی لحظه حساس نیوخید موزیک رشتین در شهر باختر جریان دارد. سابق قرغانتپه ورزشگاه مرکزیش پختکار در شهر باختر رقابت فینالی است بین دو پهلوان نامداری مملکت. خب با توجه همه مردم شرفمند، همه مخلصان میرسانیم هنرنمایی پهلوانی دهه چلچه تیمور ملک منصور رحمان در میدان امروزه در دور سیوم مخصوصا با پهلوانی ازبکستانی مهارت خوب و نتیجه بهتر بود. مکافات عالی مرسدس باز شد شاه جایزه میدان از بلر جهانگیر مجیدوف یک چهره محبوب گوشتنی جدا و امینی ناحیه مومن‌آباد به هر دو بخت و سعادت موفقیت و جالبیت میدان. آمین. الله اکبر. همانو محاربه ادامه دارد دوستان عزیز بین تیمور رحیموف و دادخان. 20 دقیقه است که بین هم رقابت دارند این دو پهلوان نامدار مملکت. خدا کند که ضرر تلفن ما تا آخر این مسابقه بسندگی کند. بله دوستی عزیز تشکر به دادخان و تیمور. صورت افزایی هنری پهلوانان این باید نمایانتر و باز هم پرجلوتر باشد. از دادخان و تیمور خواهش میکنیم همده که
بر رفت سبقت مکافات عالی اعتبار دهند منصور رحمان و جهانگیر مجید و بعدی اندک برای مکافات عالی دویم میدان داری میکنند. خیلی لحظه های حساس سلامت باشه علمشاه برای شما زحمت کشیده ایستاده. جای دویم اکای حبیبالله یک مرسدسی سچکای دیگر موندگیم بین جهانگیر مجیدов و دویمش راستی نامش فراموش کردم فیردوس باشد. ها انا اونجا رقابت و آغاز می‌یابد که پرویز خورشید کمی نبور برداری. خب اینجا را یک نفر دیگر گیرد شما این قسمت گیرید نباشه تقسیم شد. کنی صلاحی بود صاحب کار موفق نصرت الله فیض الله آمده است و آنها کار باید اینجا همچی طول مشورت میکشد. دارند. تو یک فرصت اینجا را گیریم ها کی خسرو شاید سر کنید. سلامت باشید. یک باره در دو گلیم دو شو جایزه برای ثبت هم مشکل تر است. با گلیم مرکز توجه کنید دوله ها تو مشورت تیمور و دادخون. گلیم مرکز جهانگیر و رقیبش برای دریافت شو جایزه دیگر مکافات عالی مرسدس بنز در مقابل هنرنمایی منصور رحمان و جهانگیر مجیدов. منصور رحمانov بود است نامش. جهانگیر دیروز هم برای مکافات عالی مرسدس بنز در ناحیه دنغره هنرنمایی کرد. امروز هم همین تقدیر در وقت بلندی مدد میکند یا نه. به هر دو برای خور پهلوان دهه چلچه منصور رحمان جوان 20 ساله آینده درخشان دارد. امیدواریم که از این چهره ها سرمربیان منتخب کشور چه میان جوانان و بزرگسالان خلاصه عمیق میبرارند و این نفران ارزنده بهر فردای معرفی جدای کشور برای تاجیکستان بسیار هم مهمم و در آینده امیدواریم که در سمت دریافت چهره ها افراد دیگر هم پیدا می شود. به هر دو برای کار جهانگیر و منصور رحمان. کسی با این فیلم تازه پیوسته است. خوش آمده دوستان عزیز. لایک ها رو فراموش نمیکنیم. انا در گلیم مرکزی دو پهلوان نامداری مملکت برای دریافت شو جایزه دیگر مرسدس بین هم رقابت دارند. ابراهیم جان عابدov در افیر مرحمت بیا میدان بیا سیانکت میکنه. داوران رقابت تیمور رحیم و دادخان را خلاصه برداری دارند. و بینه که مخلصان خواهش دارن که آنها را جدا نکنن و تا آخر بگذار گوشتین بگیرن. خب میبینیم که داوران اینجا چی خلاصه برداری میکنن. داور دور گشته داوری کنجی پرویز جابیروف، داوری کنجی چپ خورشید عبیدالله، خسرو شایف داوری مرکز شهر کولاب و پهلوانان جوان
منصور رحمان صاحبکار موفق و تشکیل جهانگیر کننده مجید گشتین برای نصرت خودم الله نمایش فیضلوی باشم. تشکر. با آنها چی مصلحتی داده ایستاده است. ددخان و تیمور اطمینان داریم که سر یک مقصد می آیند و گشتین خوب خود را امروز هم به تماشابینان منظور میکنم. پهلوانا خواهیش تستر گشتین بگیرین چون که ضرر تلفن ما کم است. همه کم ترک حواسمندی صمیمیت کفکوبی با اعتماد خواسته بعدا نکنون پهلوانان هپا بین رویدو جهانگیر در کشتن امروزه یک اشتری کالی کلان به دست آورده است و رقیبی او هم یک پهلوان را از جمهوری ازبکستان و تختپوش افغان و صاحب دو گوسفند و 2000 سامانی شده است و آنها بین هم برای دریافت شاه جایزه دیگر مرسدس بنز رقابت دارند. هر دو هم پهلوان جوان آینده داری مملکت هم. اینجا نمیدونم تیمور رحیم با ددخان چی مشورت دارند. درخواست خواهش مخلصان است که تا آخر گوشتین بگیرند و در اینجا داوران خلاصه خود را میبرند. دوستان عزیز بینید که مردم چی خواهش دارند. لایک ها رو فراموش نمیکنید. دوستان عزیز خواهش لایک کامنت های خود را نویسید. موافقی نوشته های شما ما کار خود را ادامه میدهیم. تشکر به هر دو. با تدریج رفتی میدانداری خیلی جالبی ورزشگران باعث تحسین است. برابر جمعیت سهامی رسنده نصرت الله فیضلوی برای تشکیل کردن یک عید حقیقی گشتین در نوروز بین المللی امساله از نام همه پهلوانان جهانی سپاس میگوییم. با این وسیله برادری ورزش دوست خواستند که به پهلوانان کمک کنند و در منبع راه هوسمندی آنها جهت تمرین همیشه باز مهیا گردد. تشکر. استید بین هم هرچند در کنج‌های میدان لحظه های توقف زیادند اما مخلصان هم بیشتر میخواهند که میدان داره در بالای در مرکز گلیم جریان گیرد. انا همین ترتیب. کسی خیلی ما رو تماشا داره خوش آمده دوستان عزیز. بار دیگر یادآور میشویم که امروز 25 مارس سال 2022 گشتین ملی بخشیده به نوروز بین المللی در شهر باختر مرکز ولایت ختلان با یک شکوه و شهامت خاصه جریان دارد. در میدان 4 تن از پهلوان نامدار هر چهار آنها برای دریافت شاه جایزه یکی تویوتا کمری و دیگر مرسدس بنز بین هم رقابت دارند. و این مسابقه گشتین با تشبوس صاحبکار موفق نصرت الله فیضلوی راهبری جمعیت سهامی کشاده رسنده قرغان تپه برگزار شد. بینید که دادخان و تیمور رحیموف با یک خلاصه نمیان و سرداورم آنها را گفته ایستاده است که با قول مردک بر این گشتین گیرند و خواهش مخلصان نیز همین است.
намедонам дӯсти азиз барои чӣ мечаспида бошад. توفای فردوس نسیموف یک اسب و دو گوسفند بود. این پهلوان سه دور دو غلبه یک مساوی دارد. نام اسحاق شهری کیوی باشد دوست عزیز. گوش دارم. شما با گلیم دیگر بذارید برکتونه که دسترس میکنه. فردوس و اسحاق. سلامت باشی اکای حبیب الله ظهورов. صلاحیدین تقسیم شود و یکی اوندا یکی ایندا. دو شاه جایزه حالا. میدانداری امروزه را پهلوانان محبوب خیلی رنگ و جنای دیگر بودند. مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر باختر در تکمیل هنرنمای پهلوانان در تأسیس دادن تحفه های ارزنده هم سهمش بی‌نظیر است و از نام پهلوانان به حکومت شهر باختر هم برای دستگیری و در سطح خوب انجام یافتن این چراغبینی سپاسگزاری می‌کنیم. تیمور بدخان، جهانگیر و منصور رحمان. حالا برای 2 جایزه عالی مسابقات مرسدس بنز و کمری این جفت تلاش دارند. برادر عزیز خوش آمده و پخش مستقیم ما. صفحه زرادی دستگاه ما یعنی که زرادی تلفن ما مونده است و امیدوارم که این 30% بسندگی میکند تا آخر مسابقه. سلامت باشید اکای هادی خان سعیدов. پیشتر برم برد. پیشتر برم موزی با همجا بعد با قفامو نبرم. فکر میکنم از همینجا رم خوشو دیدن میشود نواری ما. به خاطر که رقابت هر دو پهلوان انعکاس شود من همین جا را انتخاب کردم. توفای فردوس و اسحاق معین شد. سلامت باشم. این پهلوانان در گلیم یکم گوشه میگیرند. با همون خاطری که هر دو رقابت نمایان شود من همین جا را انتخاب کردم. غیره های дружба народ زنده سلامتان و فکران. سلام اکا اسرائیل هست. اکای گینا کدام اسرائیل را در نظر داشته باشین؟ کسی که تازه به افیر ما پیوست شما دین دوستان عزیز و از همه شما خواهش لایک ها رو داره ندارین. لایک های شما برای پیشرفت کار ما ضرورند. سلامت باشید. 43 نفر افیر ما رو تماشا دارند و همگی 16 لایک و فکر میکنم که این خیلی و خیلی کم است. اکای محمد ولیف گوشتین در شهر باختر در شهر قرغون تپه در استادیوم مرکزی ورزشگاه مرکزی شهر باختر شهر قرغون تپه جریان دارد و این گوشتین ملی رو آنامین صاحبکار موفق مملکت اکای نصرتالله فیض‌الله‌یف تشکیل کرده است و بینید که صاحبکارم با 2 پهلوان نامدار مملکت مصلحت داده ایستاده است که خوشرو به قول گوشتین گیرند. شادمان راستی ندیدم. نورک سیتی
ҷа дар аввал бисёр паҳлавонои бисёр будан, байни ҳам гӯштин гирифтанд. Ростӣ шодмон нашунидам. Шояд буданд, мо надидем. خب منصور رحمان و پهلوان مومن آبادی هنرنمایی جالب هم دارم تشکر. ددخان و تیمور رحیمov هم خیلی هنرنمایی خوب نشان داده ایستادند. بله عبدالصمد شمسالایف خالصانه در سمت معین کردن غالی مکافات عالی کمری توجه کنید. جایی برگشت نیست. تا به نقطه نهایی باید که در جریان مبارزه پهلوان غالب میدان امروزه شهر باختر معین گردد. سپاس و تشکر به مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر باختر برای زیبایی و جاذبیت و جالبیت میدان امروزه. گلهای معطر و زیبایی میدان امروزه سهم دستبندرکاران خیلی زیادند. حکومت شهر باختر هم امروز برای دریافت چهره های اصیل در یک جایگی با جمعیت سهامی رسنده شهر باختر این تنتنه را به شکوه نصرت و جلال خواسته تشکیل کردم و یک صمیمیانه ترسک‌های ما و شما و افتخار این دستبندرکارانه که یک عید متنتن را در ورزشگاه پختکار تشکیل کردم. سلامت باشید. شمسالای برای بیان کردن والدی مکافات عالی سلامت باشید نورک سیتی. همه رسانه های خبری را به گلیم یافینی میبرید. تیمور ددخان تا هنوز والدی این مکافات پرتاب فردوسی کلوبشار در به دست آوردنی مکافات ارزنده اسب و دوبیسفند حلال. نه با خاطر شما پیش آمد. بله شمسالایف اگر ترتیب نیروسنجی با این طرزی که از آگاهی کار به تنبیه و به عقیب نشانی صورت گیرد آنگاه نفر موفق را ما معرفی خواهیم کرد. جهانگیر و منصور رحمان برای کار. بچه های وحدت سلامت باشه. راستی نمیدونه کدام طرف نوار برداری کنه. کوشش دارم که هر دو مسابقه هر دو محاربه نمایان باشه. اینجا جهانگیر مجیدوف، بشوی دینمکرایی کنیم اینجا تیمور رحیم. محسین هستن ای ازبکستان. بله محسین بودن که ارکین مساوی کردن. در نظر داشت آن همین تلاش شمسالایف چنین خلاصه‌گری کرد. ددخان از آگاهی و تنبیه از این فرصت کامیابی را به تیمور رحیمov منصوب دانستند. مبارک شود. تیمور رحیمov صاحب شاه جایزه تویوتا کمری گشت و ددخان آگاهی داده شد و داور شاه جایزه را نصیب تیمور رحیمov دانست. لیکن مخلصان از قرار داور راضی نیستند و بینید که علاقه مردم میدان را ترک کردند. از رئیس شهر باختر سلام زده خواهش میکنیم برای سپاریدن مکافات عالی شاه جایزه автомашинه صدوق را نزد کمیته تدارکات بیایم.
در فضای تنتنه و پهلوان معروف و شهرتیار کشور تیمور رحیموف مکافات تقدیم کرده می شود. شما هنرنماییتان باز هم ادامه دهید زودتر در صورتی باز هم کسال یافتنی وقتی مشخص آنگاه گیلماندی البته در دل باقی میماند. منصور پهلوان دهه چلچه تیمور ملک و ورزشگری ناحیه مومن آباد جهانگیر. анамин мансур бо як паҳлавони ӯзбекистонӣ сабқат кард ва паҳлавони ӯзбекистонӣ низом ном дошт ба фикрам. мана ба хотири шумо дӯстони ҳамин темур аст. در صورتی نتیجه بخش انجام نیافتنی رقابت جهانگیر منصور مکافات دوستانی عزیز به کارمندان حفظ حقوق تقدیم کرده می شود. ریاست کارهای داخلی ولایت و خواهشمندم که در نیروسنجی پهلوانان باز هم صورت افزایی اینجا مد نظر باشد. سلامت باشد اپای مارینا و اونجا رئیس شهر بختر شاه جایزه رو با تیمور رحیموف سپرده ایستاده است. خلیتی شاه جایزه مکافات شاه جایزه اشتمشونه سبابرادی کمره و پهلوان شهرتیار کشور تیمور رحیموف تقدیم کرده می شود. تیمور رحیموف کلیدی تویوتا کمری را صاحب شد و کلیدی ماشین را رئیس شهر بختر با او تقدیم کرد. سجادین سلامزاده رئیس شهر بختر کلیدی تویوتا کمری را با او تقدیم کرد. سلامت باشی اکای حبیبالله. اگر غالب در این جفت شادمان رضایف هم برای هنرنمایی جالب است که مکافاتی شاه جایزه را گرفت. حالا کلید یافته ماشین را تقدیم کرده می شود. مددکان برای هنرنمایی خوبش هم سپاسگزاریم تا به لحظه نهایی میدان را زینت و شهامت دیگر بود. رئیس حکومت شهر بختر قبلا هنرنمایی ددخان را هم در شهر ترسونزاده خوب میدانست و استعداد هر دو پهلوان شایسته تحسین است. آفرین. ددخان هم بی نصیب نموندن. تشکر به همه شما. رئیس محترم شادمان رضایف را هم برای گرفتن مکافات عالی تحفه‌شان را تقدیم دارد. انا اون شادمان هم یکم автомاشین را صاحب شده بود 015 یک پهلوان از شهر کلابو آن اگر در همون باین توبه 015 را آن همون پهلوان جوان که 20 سال دارد نصیب شده بود صاحب شده بود و در وضعیت تنتنوی کلیدی و شاه جایزه با او تقدیم شده ایستاده است. با پهلوان 20 ساله کلابشهر برای دریافت مکافات عالی با این لحظه همین چهره نمایان شادمان رضایف را مبارک میگویم. برابریت جمعیت سهامی رسانده شهر بختر حالا با پهلوان معتقی
جایزه اول تحفه را تقدیم. تشکر، مبارک شود. سعادتمندی وقتی بال همیشه یارتان دوستان عزیز مخلصان بیشتر بینید. همین ترتیبی مبارزه پهلوانان در میدان خلاصه گیری شد. جهانگیر منصور فرصتی کم دارد دمی کلانکار کشیده کرد. تشکر. مراسم جایزه سپاری خاتمه نسیموف همین جفت شریفی نبی همین آخری مسابقه گوبر شریف. تشکر. ماشین مرسدس مونده است بین همین. و علیکم و سلام مهراب دادربکov. شماده وقتی کم دارد هم منصور و هم جهانگیر. رحمت مهراب شکر خدا ما ساز خوب مومین آباد با پیش. بله جهانگیر میکنم از ناحیه زیب و منظر مومین آباد است و خیلی از پهلوانان جسور مملکت است. سلام فرفلی و علیکم با سلام. ساشا گورکی سلامت باشه. رقابت بین دو پهلوان. دقیقه های با شمار است. دو دستی دیگر دو دستی دیگر اگر غالی پایان نشود با مشورت یکدیگر ریزگی یکدیگر میگیرند. اگر نتیجه بخش انجام نیافت عبدالقاسم گشتین در شهر بختر شکوه نوروزی شهر بختر رو به انجام رسانیم. شاه جایزه عالی مرسدس بنز در این لحظه حساس پهلو در جریان میدان داری نتیجه نیست. به هر دو بخت و برای دستی آخرین. سلامت باشه که عبدالقاسم. رقابت اخیری گشتین است بین دو پهلوان نامدار مملکت جهانگیر مجیدوف از ناحیه مومین آباد و حریف او نامش راست گپ تیز فراموش می‌کنم. نشد به همین تنتنه میدانداری گشتین سنتی بعد از نیروسنجی منصور رحمان و جهانگیر مجیدوف برای دریافت مکافات عالی شاه جایزه مرسدس بنز به انجام رسید. به همه مهمانان و دوستان محترم برای تشریفشان سپاسگزاریم. مرسدس با کارمندان حفظی حقوق تقدیم کرده شد و بینید که در اینجا تیمور رحیموف شاه جایزه تویوتا کمری قطعی تویوتا کمری مرسدس صاحب خود را پیدا نکرد دوستان عزیز و از طرف تشکیل کنندگان این مسابقه این ماشین با کارمندان حفظ حقوق ولایت ختلان تقدیم شد. سلامت باشه که حبیب الله. برای شما زحمت میکشیم. خدا همه شما را نگهدار باشد و بینید این شاه جایزه تویوتا کمری و اینش پهلوانی که از شهر کلوب غالب آمد 015 و آن همون مرسدس صاحب خود را پیدا نکرد متاسفانه و بینید که مردم تیمور رحیموف رو مبارکباد گفته ایستادند. شاه جایزه
гӯштини 2022 шаҳри Бохтар Toyota Camry. Ана касе дар эфир хоҳиш карда буд чӣ модел аст? Марҳамат бина. Чӣ модел аст? Рости ман намедонам. Мана шоҳҷоизаи гӯштини шаҳри Бохтар. Мана ҷаҳон паҳлавон Темур саломат боши Аламшо. Темур Дадахон азад. Ин шоҳҷоиза соҳиби хича пайдо накард. Темур бо Дадахон гӯштин гирифт ва доваро ба хулосае омаданд ва ба Дадахон як огоҳӣ доданд, гарчанде ки мухлисо розӣ набуданд. Ва ҳамин тариқ шоҳҷоизаро ба паҳлавони номдори мамлакат Темур Раҳимов супориданд. баъди рақобати бо Дадахон Темур Раҳимов анамин шоҳҷоизаро соҳиб шуд. бо хулосаи доварон буд. шоҳҷоиза ва дӯстони азиз, ташаккури зиёд ки бо мо будед дар ин лаҳзаҳо, моро ҳамроҳӣ кардед. ба ҳамаи шумо саломатӣ, сиҳатмандӣ. акай Каримҷон, бале, Наби Муҳаммад Хоркашев дар гӯштин буд, вале ва то ҷое мо медонем карьераи гӯштини худро ба охир расондааст. бо вуҷуди ин ба Наби Муҳаммад Хоркашев ба ҷаҳон паҳлавон соҳибкор Нусратулло Файзуллоев $500 тақдим кард. гарчанде ки гӯштини ҳам нагирифт, ба хотири эҳтироми номаш ба ҷаҳон паҳлавон Наби Муҳаммад Хоркашев ки хеле ва хеле аз паҳлвонои шинохтаи мамлакат аст, соҳибкор Нусратулло Файзуллоев $500 амрикоӣ тақдим кард. дар гӯштини имрӯза Муҳаммадмурод Абдураҳмонов иштирок доштанд, Сайҷалол паҳлвон иштирок доштанд. вале имрӯз Сайҷалол ҳам эълон кард, ки карьераи гӯштини худро ба охир расондааст. Расул Боқӣ чӣ буд? Расул Боқӣ набуд, вале Парвиз Собиров ба фикрам дар ҳамон боло нишаста буд. Парвиз Собиров ба фикрам ки дар гӯштин ҳузур дошт. ва бо иҷозати шумо дӯстони азиз, мо эфири имрӯзаи худро, пахши мустақими худро дар ҳамин ҷо хотима мебахшем. ба ҳамаи шумо рӯзгори ба файзу баракат таманно дорам. саломат бошед. Аксад Миско. Дадахона бо чӣ хел гӯям, бо хулосаи доваро Дадахона назадиш кард. лекин доварон ҳам хеле хулоса карданд, ки хушрӯ гӯштин нагирифт ба қавле ва ҳамин тариқ шоҳҷоизаро ба Темур Раҳимов доданд. ҳамин Темур Раҳимов бо Дадахон барои дарёфти анамин шоҳҷоиза рақобат карданд. вале аз сабабе ки Дадахон ба қавле мардак бар ин гӯштин нагирифт, аз ҳамин хотир доварон хулоса карданд, ки шоҳҷоизаро ба Темур Раҳимов диҳанд.
анами шоҳҷоизае ки мебинед, анами дар байни Темур ва Дадахон монда буд. Вале бо хулосаи доварон шоҳҷоизаро ба Темур Раҳимов доданд. хуб, саломат бошед дӯстони азиз. аз ҳамаи шумо ташаккур ки бо мо будед ва ба ҳамаи шумо бори дигар саломатӣ, саодати бардавоми рӯзгорро таманно дорем дӯстони азиз. ва ба ҳамин эфири мустақими худро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар хотима мебахшем. Саломату сарбаланд бошед ва зинда буд сулҳ, осоиштагӣ дар мамлакати азизамон Тоҷикистони азиз. ба ҳамаи шумо барори кор ва муваффақият орзумандам. Саломату сарбаланд бошед дӯстон.